امروز یک شنبه 13 ماه می روز جهانی مادر است. بزرگواری که بهترین و زیباترین عشقهای جهان در آینه پاک چشمهاش جایگاهی دارد جاودانه. ما از رادیو صدای آلمان با شاخه سبزی مقام مادران عزیز را ارج می‌گذاریم و برای مادر عزیزی که همین لحظه صدای ما را می‌شنود و مادر شما شنونده عزیز این روز را مبارکباد می‌گوییم و مادری که لبخند او زیبایی زندگی شماست و تکه از این زیبایی را هنرمند جوان نجیب الله محمود هم تصویر می‌کند. رفتم سراغ شعر تا راز و نیاز فرزندی و مادر را هدیه شما کنم. برخوردم و مثنوی بلند از شاعر نامدار افغانستان کاوه جبران. گفتم صمیمی‌تر است که به صدای شاعر بشنویم و این لطف را آقای جبران عزیز هم کردند. باز آمدم که فکر تو را آب و گل کنم. مادر اجازه هست کمی درد دل کنم. مادر اجازه هست که چیزی بگویمت، از حس دردناک مریضی بگویمت، از حس دردناک خودم کودک خرد. اصلاً بلای بد شده این بچه بر سرت. هرگز بنای کاخ امیدت نبودم، دستی به روی موی سفیدت نبودم. مادر ببین که در بدری عادتم شده، شبها شراب و لندغری عادتم شده. شبها و روزها شده من خانه نیستم، اصلاً به زندگی سر سوزن نه نیستم. یک سو شراب و شیر و جهان شبیه گور، یک سو چخوف و نیچه و لعنت و بوف کور. یک سو فرار و نفرتی از هرچه آدم است، یک سو دلی که سخت گرفتار مریم است. افتادم میان بلاهای روزگار، کس نیست یک صدا بزند های روزگار. مادر غم بزرگ دلم را گرفته است، تقدیر شوم من پی خوبی نرفته است. تو قصد سلیه که زدی را نداشتی، از من انتظار بدی را نداشتی. میخواستی که سایه روی سرت شوم، فرزند نیک سیرت و نام آورت شوم. میخواستی که مرد بزرگی شوم، نشد. برنده مثل پنجه گرگی شوم، نشد. مادر ببخش چون همه‌اش اشتباه بود، کوه بزرگ ذهن تو هم مشتکاه بود. من مرد روزگار خودم هم نمیشوم، پی بردم به این که من آدم نمیشوم. من خسته از تمام جهان، خسته از خودم، آخر به سیم آخر این زندگی زدم. مادر گپی برای من از زندگی نگو دیگر، نیاز نیست به تحقیق و جستجو. من مو به مو تمام جهان را شناختم، یعنی که دردهای کلان را شناختم. یعنی جهان و سکس و شرابش دروغ بود، اندیشه های خوب و خرابش دروغ بود. سر بر هزار مسئله و ماجرا زدم، بر هرچه شعر و فلسفه شد پشت پا زدم. باز آمدم که قصه دیو و پری کنی، افسانه های بچه کاکل زری کنی. باز آمدم که باز نصیحت کنی مرا، وقتی که شیطنت بکنم لط کنی مرا. چیزی به آن نصیحت خوبت نمی رسد، دردی به درد سلی و چوبت نمی رسد.
باز آمدم که پیش تو راحت شوم کمی، پندی بده مرا که خجالت شوم کمی. آغوش تو حقیقت دنیا و زندگی است، این زندگی بدون تو دنیای گندگی است. این زندگی بدون تو دنیای گندگی است. بیتهوفن موسیقیدان بزرگ آلمان و جهان میگوید که مادر سازنده جهان و تابلوی آفریدگار است و احمد جواد کریمی هنرمند جوان افغانستان می‌سراید: بوی بهشت میدهد دست دعای مادرم، سجده پس از خدا برم بر کف پای مادرم، سجده پس از خدا برم بر کف پای مادرم. مادر دل خام سوز من حمد و ثنای مادرم، در دل خام سوز من حمد و ثنای مادرم. مادر خورشید لبخند شما مادر عزیز برای یک ثانیه کوتاهی هم از زندگی فرزندتان دور مباد.